بله طبیعتا. خب آره. این چه خوبه. خب آخه انگار پیداش کردم. نه آخه خانم باقری وقتی میاد سر کار هر روز، خب ما میبینیم ایشونو، یه حالت همچی افسرده‌ای داره. کلا در زندگی روتین و روزمره یه غم نهفته‌ای هست. من هی فکر می‌کردم یه روز حالا یه مشکلی شاید داره، یه روز مثلا استرس داره، یه روز دیدم نه، این همواره و یک شکله. یه روز رفتم گفتم که به من بگو چیه؟ گفت که نمیتونم بگم. گفتم خب یه چیزی بگو من بدونم، شاید بتونم کمکی بکنم. گفت نه این درست نمیشه. اسمم نبردا و من دیدم از اون جا به بعد دیگه دخالت تو زندگیه و همجوری، ولی هر روز میاد یه افسردگی نرمی دارن هم داشت. من امیدوارم که همه چی حل بشه و نه و خوشبخت باشیم. تو خونه خیلی ساکتم. ساکتی؟ خیلی ساکتم. نه این چیزی که من توی اندوهی که در ایشون دیدم عمیق‌تر بزرگتر از این حرفا بود. آره